سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به جلسه هفتم از پکیج آنریل انجین 5. بریم سراغ آموزش. قبلش لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره که باعث دلگرمی و خوشحالی منه و فوق العاده بهم انرژی میده. برو بریم. خب بچه ها، این جلسه در مورد اکسپورت صحنه هامون از تیردی مکس به آنریل انجین میخوایم صحبت بکنیم. در واقع چجوری از تیردی مکس اکسپورت بگیریم و داخل آنریل انجین ایمپورت بکنیم. و یه روش خیلی راحت بهتون میگم، روش خیلی زیادی وجود داره که فقط حالا بهش اشاره میکنم، میگم حالا چه فرمت هاییه، ولی یه روش خیلی خیلی ساده تر و بهتر وجود داره که به نظر من بهترین راهه. خب بچه ما اینجا یه صحنه داریم. خب یه صحنه خیلی ساده است و پشتش هم اینا هیچی نیستش. یه صحنه ساده، یه صحنه آماده است و اینو میخوایم وارد آنریل انجین بکنیم. قبلش بچه‌ها ببینید کلا نرم افزارا شما میخواید وارد یه یعنی از یه نرم افزار خروجی بگیره و وارد یه نرم افزار دیگه بکنید، حالا نرم افزار رندرینگ میخواد باشه، مدل سازی باشه، کلا مثلا تیردی مکس شما مثلا می اینجا اکسپورت میگیرید، حالا اکسپورت مثلا اف بی ایکس تو کل نرم افزارا در واقع تا اونجا که من میدونم تو کل نرم افزارا میخونه. بعضی موقع تیر دی اس میگیرن، بعضی موقع میان مثلا دی دبلیو جی مثلا واسه اتوکد میگیرن یا واسه مثلا رویت میگیرن از تیر دی مکس و چیزهای دیگه. اما نکته این که شما مثلا بعضی از نرم افزارا به عنوان مثلا لومیون یا خود همین آریل انجین میان برای خودشون یه پلاگین طراحی میکنن. میگه آقا شما میخوای مثلا از تیر دی مکس وارد مثلا آنریل بکنید، از این پلاگین استفاده کن، لازم نیست بری اینجا اکسپورت خود مکس استفاده بکنی، مثلا اف ایکس بیاری. من خودم بهت یه دونه پلاگین میدم، با اون خیلی راحت تر میاری و متریال نمیدونم خود حجما، نورها و همه چیزا خیلی راحت تر میشناسه. حالا برای در واقع تیر دی مکس میخوایم همین کار رو انجام بدیم، بریم اون پلاگین رو دانلودش بکنیم. اسم پلاگین چیه؟ اسم پلاگین دیتا اسمیته که این برای ما چیکار میکنه بچه‌ها؟ دیتا اسمیت میاد برای ما یه پل ارتباطی بین نرم افزار مدل سازی و آنریل انجینه. این دیتا اسمیته، میگه آقا تیر دی مکس اینا فوردیم، نمیدونم رویت و اسکچاپ و آی اف سی که معمولا واسه رویت و اینا استفاده میشه، حالا نرم افزار دیگه هم هستش، و راینو، نمیدونم سالید ورک و نرم افزار دیگه، حالا حتی نرم افزار کد بیس مثلا مثل آرشیکد یا وکتور ورکس یا خود اتوکد، اینا همه شما میتونید وارد آنریل انجین بکنید و ازش استفاده بکنید. در واقع مثل همین در واقع چیزی که حالا اینجا میبینید نوشته دیتا اسمیت، کلا این برای خود شرکت آنریل انجینه. پس میایید داخل نت سرچ میکنید که دیتا اسمیت و این دومی سایت رو مثلا میارید، حالا دیتا اسمیت اکسپورتر پلاگین رو میارید، میزنید و میایید اینجا برای ما یه سری پلاگین گذاشته. حالا این پلاگین ها ببینید بچه‌ها اینا همه جدا جداست. خب حالا جدا جدا میتونید ازش استفاده بکنید و برای هر نرم افزار جدا گذاشته این پلاگین. مثلا واسه تیر دی مکس شما باید اینو دانلود بکنید، واسه اسکچاپ اینو، برای رویت اینو، یا مثلا نویت ورک باید اینو دانلود بکنید، یا مثلا راینو. برای همه چی جداست. حتی فکر می‌کنم واسه آرچیکد هم فکر می‌کنم آره اینجا جداست و همه اینا رو باید شما جدا دانلود و نصب بکنید. مثلا اگه شما تیر دی مکس نصب کنید فقط واسه تیر دی مکس، اسکچاپ فقط واسه اسکچاپه. پس این جلسه چون مربوط به تیر دی مکسه، پلاگین تیر دی مکس رو دانلود میکنید. بچه‌ها ببینید آموزش‌ها رو من کلا سعی میکنم که مثلا این آموزش اکسپورت از نرم افزار مختلف و چون هر کدوم یه نکات خاص خودش داره دیگه، این جلسه مخصوص تیر دی مکسه. چرا؟ چون میخوام نکاتی که برای اکسپورت از تیر دی مکس هستش رو بگم. خب مثلا با اسکچاپ و رویت فرق میکنه. کلا خروجیش یکیه، خروجیش دیتا اسمیده، ولی خب یه سری کارا بعد قبلش انجام بدیم که خب تو نرم افزار دیگه ای در واقع نرم افزار با هم فرق میکنه دیگه و گزینه‌اش فرق میکنه. و اینکه نکته دوم این که دوست داشتم که این ویدیوها مثلا کسی که اومد داخل کانال یوتیوب مثلا خیلی راحت تر اگه مثلا اکسپورت رویت به
آنریل انجین خاص خیلی راحت توی یه دونه ویدیو بتونه نگاه بکنه. مثلا من میتونستم کل اینا رو همه رو توی ویدیو بذارم، مثلا توی این ویدیو هم اسکچاپ، ریویت، 3D مکس، راینر رو توضیح بدم، ولی خب خیلی طولانی میشد و اون شخصی که میومد نگاه میکرد بعد تو ویدیو دنبال مثلا اون نرم افزار خاص خودش بود که مثلا اونجا بره پیدا بکنه و نحوه خروجی گرفتنش رو یاد بگیره. اینجا بچه‌ها ما با این کادر کار داریم. اگر آنریل انجینتون مثل من 51 خب اینجا دانلود میزنید و 51 رو دانلود میکنید. من حالا دانلود کردم و اگر آنریل انجینتون 5 میای اینو میزنید دانلود میکنید که حالا من اینم دانلود کردم. حالا یه نکته هستش، بریم بچه‌ها، من اینو تست کردم. من الان اومدم من آنریل انجین 51 رو دانلود کردم یک بار و نصبش کردم، ولی داخل تیردی مکس هم اینجا گزینش اینجا میاد، نکنید اینجا یه دیتا اسمیت روشن میشه ولی برای من نیومده. خب من اومدم تست کردم، ریستارت کردم کامپیوتر رو، دوباره حذف و نصب کردم، دیدم مثلا نمیخونه. احتمال داره که این 51 باگی داشته باشه، برای خیلیاتون نخونه، یعنی توی تیردی مکستون نیاد. خب برای همین میایم ورژن 5 رو دانلود میکنیم، راحت 5 رو دانلود میکنیم و میاد. فرقی نمیکنه، حالا اون یه ذره آپدیت شده شه، مثلا تاریخاش اینقدر فرق داره، ببینید تاریخاش اینجا نوشته. ولی اگر برای هر کدومتون همتون تست بکنید، اگر 51 دیدید دانلود کردید نشد، حذفش بکنید و 5 رو دانلود بکنید. پس من اینجا چون تست کردم 51 رو تیردی مکس من نمیخونه، میام اینجا چیکار میکنم؟ ورژن 5 رو دانلود میکنم. ورژن دیگه هم اینجا داره، 4 و 427 و 426 هم داره. بگید من اینجا هم ورژن 5 رو دارم، 5.0 دارم، هم 51 و 1. این 51 و 1 برای من توی تیردی مکس نیومد و میام اینجا نسخه 5 رو دانلود میکنم، در واقع نصبش میکنم. میام اینجا بچه‌ها، البته قبلش نکته بهتون بگم، اول تیردی مکس رو ببندید، چون اگه نبندید نصب نمیشه. میام اینجا میزنم نکست، تیکه اینو میزنم. اینجا رو ببینید، مثلا تیردی مکس من 2022 اینجا تیردی مکس های مختلف هست. مثلا شما اگه 3 تا تیردی مکس داشته باشید همشو برای شما تیک میزنه و توی همشون میاره و اینو میذارم و نصب میشه. به همین راحتی نصب شد. حالا میریم تیردی مکس رو باز میکنیم دوباره. الان بعد گزینش برای ما فعال شده باشه. اگه برای شما این پلاگین نصب شد که عالی، اگه نصب نشد پاکش کنید، این نسخه 5 رو دانلودش بکنید و بیارید داخل کارتون. حالا تیردی مکس باز شد، من میام اینجا قسمت اکسپورت، نکنید اینجا برای من اضافه شده، نکنید Unreal Data Smith و اینم پسوندشه که برای ما اینجا میاره. حالا من خروجی نمیگیرم فعلا. بریم بچه‌ها، نکاتی که توی اکسپورت گرفتن هستش اینه که شما باید صحنه‌تون رو سبک بکنید. البته با گزینه در واقع ننایتی که ما توی آنریل داریم، این در واقع این سبک کردنه لازم نیست، اما به نظر من شما میتونه اپتیمایز بکنید که یکم بهتر بشه. به عنوان مثلا تو تیردی مکس مثلا این حالا بالاشی که اینجا داریم، شما میخواید اینو اپتیمایزش بکنید، یعنی که یکم این ورتکساشو کم بکنید. ببین چقدر چه چیز داره، مثلا سگمنت ها اینا خیلی زیاده، مثلا اینو ببینید چقدر زیاده، مثلا همین فرش خیلی زیاده. ولی خب خیلی راحت میتونید سبکش بکنید. یا مثلا جاهایی که مثلا زیر این، مثلا زیر اینا، ببینید اینجا مثلا اینجاها، این صفحه‌ای که اینجا میبینید اینا رو میتونید حذفش بکنید. مثلا بیاید اینجا این قسمت این پشتش رو بگیرید، حالا دونه دونه یا حالا با روش‌های مختلف کلش رو سلکت بکنید و حذفش بکنید. ولی خب من حالا فعلا این کار انجام نمیدم، ولی خب این نکات بهتون بگم که یعنی یکم سبک سازی بکنید، پروژهتون رو خوبه. مثلا این بالش شما میتونید یکم این سگمنتاشو کم بکنید. مثلا اینجا قسمت مودیفایر میتونید بنویسید مثلا پرو اپتیمایزر. خب اینو وقتی که میزنید میاد اینجا، این اول این کیپ تکسچر رو بزنید که تکسچرش به هم نخوره و اینجا میایم و میذاریم محاسبه بکنه که ببینید چند تاست ورتکساش، بریم چند تاست. حالا میتونیم خیلی راحت ناکنید اینجا رو میتونیم ازش کم بکنیم. الان کم بکنم من
کلا حجم نکنید داغون میشه. نکنید چجوری شد این اصلا کلا داغون شد. باید در حدی باشه که مثلا 50% کم بکنه، یا یه جوری باشه که حجمتون به هم نریزه. این الان با این نکنید، اینو نکنید چجوریه، حالا اینو نگاه کنید، اونقدر زیاد فرق نمیکنه. حالا من 16 گذاشتم، اونقدر زیاد فرق نمیکنه. پس سعی کنید که ازش استفاده بکنید. مثلا اینو مثلا میذارم 50، اینو مثلا روی این پتویی که اینجا هست، نمیدونم حالا جاهای دیگه میتونید اینو اعمالش بکنید. نکته دیگه که خیلی خیلی مهمه این که کار شما باید ضخامت داشته باشه. مثلا اینو ببینید بچه‌ها، این الان ببینید یه ضخامت داره، ببینید پره، داخلش خالی نیست. میتونه خالی باشه ولی باید یه ضخامتی داشته باشه، مثل دیوار. الان وارد میکنم داخل آنریل انجین، کامل بهتون میگم که اون منظورم از اون ضخامت چیه و باید چی کار بکنیم که اون ضخامت رو در واقع بتونیم داشته باشیم. حالا من میام اینو اکسپورت میگیرم، کل این صحنه رو میام اکسپورت میگیرم، روی اکسپورت میزنم. این اول مثلا میزنم روی دیتا اسمیت، یه جا براش انتخاب میکنم، مثلا اینجا براش انتخاب کردم، مثلا میذارم مثلا M01 و سیو میگیرم و به اینا هیچ دست نمیزنیم و اوکی میکنم. از اونورم آنریل باز میکنم، اینجا میام توی بلنک همین آرکیتکچر، یه بلنک خیلی خیلی ساده باز میکنم که داشته باشیم. اینجا اون اکسپورت منو گرفتش، ببینید میام اینجا یه همچین اکسپورتی به شما میده. این فایل شما کلا اینه، این فایل اصلیه یعنی اکسپورته و اونم اینا هم آبجکت ها و چیزایی که هستش همه میره اینجا، تکسچر ها آبجکت ها همه میره اینجا ذخیره میشه. یعنی این دوتا برای اکسپورت، این برای خودم آنریلی که الان بازش کردم. این الان صحنه ماست، درسته؟ خب حالا این چجوری میتونیم واردش بکنیم؟ در واقع وارد آنریل بکنیم، همون فایلی که الان داریم. این قسمت بچه‌ها یه قسمت داره دیتا اسمیت. اگه این گزینه برای شما نبود میتونید بیاید اینجا قسمت ادیت پلاگین، مثلا اینجا بزنید چی؟ دیتا اسمیت. اینجا این تیکا رو معمولا بزنید. ببین مثلا این تیکو مثلا بزنید، حالا کد ایمپورت یا سینا فوردی، این تیکو بزنید اینا رو و براتون یه ریستارت میاره، میتونید ریستارت بکنید. مثلا اینو بزنید، ایناش دیتا اسمیت، اونایی که در واقع این تیکاش برای من زده شده رو بزنید که براتون در واقع استفاده میشه همشون و اینا رو بزنید روشن بکنید و ریستارت میشه. یه گزینه ریستارت اینجا میاره که یه آنریل باز بسته میشه و اینجا براتون میاد. حالا اینجا ما فایل ایمپورت رو میزنیم که این فایل در واقع برای ما ایمپورت بشه. به این صورت اینجا نکنید برای ما اینجا اومد، دیتا اسمیت رو انتخاب میکنیم و اوپن رو میزنیم. اینجا یه نکته ای میگه آقا این حجم سه‌بعدی تو میخوای بذاری داخل این پوشه ها. میگم نه، مثلا یه دونه برای من پوشه درست کن، مثلا بزن پوشه مثلا تیریدی، مثلا تیریدیم داخل اونه، بذار داخل این، اوکی میزنیم. حالا اینجا نکته ای که هستش میگه آقا من جیومتری ها رو بیارم، میگیم بله. میگه متریال تکسچر رو بیارم، میگیم بله بیار اینا رو. این قسمت ادوانس هم حالا مهم نیست فعلا این دوتا تیکو بزنید براتون بیاره، حتی ناکای نور و دوربین هم براتون میاره، حتی انیمیشن هم براتون میاره که حالا فعلا ما اینو استفاده نمی کنیم. اینو میزنیم که برامون ایمپورت بشه. معمولا یکم طول میکشه، اگر بستگی به صحنه‌تون داره که حالا صحنه‌تون به چه صورتی که حالا به سنگینی یا سبکیش خیلی بستگی داره. اوکی خوبه. بریم بچه، اینجا برای من اومدش یه دونه تیردی درست کرد. نکنید تیردی، نکنید یه پوشه اینجا تیردی
M01 گذاشت اینجا. ببینید جیومتری ها رو گذاشتش، مثلا مبلمانی که دارم متریال ها رو اینجا کامل آورد و تکسچر ها رو کامل برای من آورد. نکنید این تکسچر که برای در واقع اون عکسی که اونجا داریم، تابلو عکسی که داریم برای اونه. حالا ببینیم توی کارمون مشکلات چیه. این شیشه رو برمیدارم، اینو کلا میارم اینور، خب اینم میارم پایین اینجوری. حجم ما در واقع اینه بچه‌ها. خب نکنید الان خیلی مشکل داره. این مشکل باید چجوری حلش بکنیم و اصلا چی کار کنیم. نکته اول بچه‌ها ببینید الان حجم ما الکی نیومده این وسط وایسه. این حجم ما الان دقیقاً کجاست؟ نکنید میام قسمت تاپ، نکنید 0 کار ما این وسطه و نکنید این وسط 0 ماست، یعنی نقطه مرکز کار ما این زیره، نکنید اینجاست. خب پس اینجاست ایناش، یعنی این حجم ما نسبت به این گیزمویی که حالا ما اینجا داریم، این مختصاتی که اینجا داریم، میگه آقا مختصات ما اینجاست. این مختصات کامل ما نشون میده. آنریل هم دقیقا میاد همونو میذاره همون جایی که توی تیردی مکس بود، یعنی مختصات ما این زیره، ناگهان دقیقا اینجاست. این فلشه الان میبینید کجاست، ناگهان مختصات ما دقیقا اینجاست که حالا توی پروژه مختلف میتونیم ازش استفاده بکنیم. معمولا توی روتیت و این چیزا مثلا حجم یه دفعه روتیت بکنیم خیلی تاثیر میذاره. حالا اینجا میبینیم که حجم مشکل داره، کف نداره، نمیدونم سقف اینجا سوراخه، نمیدونم از این ور اینجوری نگاه میکنی نکن از این ور هست ولی از این ور اینجوری بازه، اصلا کلا داغونه. اینا باید چی کار بکنیم؟ برمیگردیم داخل تیردی مکس. خب بریم بچه ها، نکته‌ای که هستش اینه که نکنید توی آنریل انجین بعضی از حجما مثل این نکنید از این ور نگاه میکنی هست، از این ور نگاه میکنی نیستش. خب الان میتونیم بیایم اینو مثلا بگیریم روتیتش بکنیم، نکنید این روتیتش هم بکنید دقیقاً از همون گیزموی اونجاست، اینجوری روتیتش کنیم بذاریم اونجا، یا مثلا اصلا از خود حجمای اینو من کنترل زد بزنم، از حجمای خود آنریل هم اینجا میتونیم استفاده بکنیم، مثلا هیچ مشکلی نداره ها. نکنید حالا رنگ اینو سفیدش کنم. نکنید مثلا همینجوری اینو میشه فقط برای اینکه کارمون را بیفته همچین حرکت هایی میشه زد، یا واسه این همینجوری میتونیم این کف رو بیاریم بالا، مثلا این کف کار باشه. خب ناگهان الان درست شد، تقریبا درست شد. اینجاش هم باز، اینجا هم میتونیم مکعب بزنیم. اما مثلا شما مبلمان رو که نمیتونید این کارو بکنید. مثلا اینجا به عنوان مثال این حجمی که اینجا داریم فکر کنید مثلا از اینجا نگاه میکنی بازه، یعنی اصلا کلا داغون شده حجم. وقتی میری داخلش اینجوریه، ناگهان میبینید از داخل بیرون معلومه ولی از بیرون داخل معلوم نیست. این خوبه اگه از بیرون داخل معلوم نباشه اوکی، ولی یعنی در واقع این حجمی که الان اینجا داریم الان اوکیه، داخلش مثلا اینجوری اشکال نداره. نکنید ما که داخلش کار نداریم. خب البته اینم میشه درستش کرده، ولی این دیوارا خب نور میاد داخل و خراب میکنه حجم. میایم داخل تیردی مکس، اینو میبینی بچه‌ها یه ورقه است، یه پلنه. میایم به این یه مودیفایر شل میدیم. نکنید شل اینجا سرچ میکنید، شل یه 1 سانتی متر بهش میدید، یا اصلا کمتر. نکنید یه ذره اینجوری بگیره. کف هم همینطور. ببینید کف رو سلکت میکنیم، یه مودیفایر شل بهش میدیم، این اصلا خیلی کار راه بندازه. شل نکنید یه زخمت خیلی کوچولو گرفتش، حتی اینم برای اینم میشه انجام داده، یعنی داخلش خالی بود دیگه. یعنی مثلا مودیفایر شل میدیم به مثلا بزرگ شد، خیلی زیادش مثلا 1/10.
یه دهم بهش ضخامت میدیم، یه کوچولو داشته باشه. حالا الان میخوایم این حجم رو میخوایم وارد آنریل بکنیم، نمیخوایم دوباره اینو الان حذفش بکنیم و دوباره بیاریم اینجا، میخوایم رو همین یه رفرش بشه. چیکار میکنیم؟ اینجا دوباره اکسپورت میزنیم رو همین، بچه‌ها رو همین فایل قبلیه، چند تا اینجا کلیک میکنید، میگه آقا میخوای رو همین باشه، میگیم بله، اکسپورت، دوباره اکسپورت میگیره رو همون فایل و این باعث میشه که شما خیلی راحت بتونید رفرش بکنید داخل آنریل و دیگه لازم نباشه دوباره حجم و اون حجم قبلی رو حذف بکنید و این جدید رو بیارید. نکنید الان این حجممونه دیگه، حجم ما بچه‌ها اسمش 01 بود، نکنید اینجا هست، میایم اینجا، نکنید اینجا هم الان 01 داریم میگه، نکنید این الان حجممونه، نکنید M01، نکنید M01، رو این کلیک میکنیم، کلیک راست میکنیم، میزنیم چیه؟ ری ایمپورت، میگه آقا با همون مشخصات، میگیم بله، دوباره همون حجمی که چیز کردیم و اکسپورت گرفتیم رو فایل دوباره میاد رفرشش میکنه و یه جور آپدیتش میکنه، مثل لایو لینک مثلا توی لومیون یا جاهای دیگه میاد مثل همون کارمون. نکنید الان راحت درست شد برای ما. ببینید نکته نکنید اینجا رو من نزدم، ببینید میام دوباره داخل در واقع 3D Max اینجا شل، دوباره به این یه شل میدم، همین اینقدر داشته باشه کافیه، دوباره یه اکسپورت رو همین، این حالا اکسپورتش رو بگیره برای خودش، بریم داخل آنریل تا این بیاد. نکنید خیلی راحت برای ما اینجا اومد، این هم همینطور. نکنید فکر می‌کنم آره، نکنید داخلش درست شد دیگه، از داخل بیرون معلوم نیست، خیلی راحت با یه مودیفایر شل کل این حرکت ها انجام شد و خیلی راحت میتونیم داشته باشیم. این هم بچه‌ها مشکلش اینه که روی همدیگه افتاده، اینه یکم بیاریم داخل درست میشه خیلی راحت. برای بچه‌ها با متریال خودش اومده ها، الان اینجا یه ذره فکر کنم تیک میزنه، نکنید الان یه ذره تیک میزنه دیگه، اینجا میایم اینو گیردشو خاموش میکنیم، نکنید الان درست شد. حالا من نور پردازی اینا رو بهتون میگم، الان نور همینجوری الکی داره میاد اینجا، ولی باز دیفالت خودشه، نکنید بازم خیلی خوبه. نکنید بچه‌ها این چقدر خوب اومده. میام دوباره اینجا یه ری ایمپورت میکنم که این سقف این بالا دوباره برای من ایمپورت بشه، نکنید این بالا الان برای من باید پر بشه، نکنید پر شد چون بهش مودیفایر شل دادم و خیلی راحت برای من اومد. حالا همه اینا رو میتونیم تبدیل به نانایت بکنیم و تو کارمون استفاده بکنیم. بریم بچه‌ها روش‌های دیگه هم واسه ایمپورت کردن هستا، یعنی مثلا اینجا شما راحت میتونید، حالا من بهتون میگم، قبلش یه نکته بهتون بگم. اینجا بچه‌ها به عنوان مثال ما حجممون همه چی کامل شده و فقط میخوایم یه دونه از آبجکت ها رو، مثلا این آبجکت، خب میخوایم تغییرش بدیم، مثلا این وسطش رو میخوام کلیک بکنم، به عنوان مثال ها اینجا اکسپورت میخوام بکنم بیارم بالا اینجا با این، مثلا این شکلی بشه. خب اوکی، من الان میخوام کل این کارو، یعنی در واقع فقط میخوام اینو فقط اینو میخوام رفرشش بکنم، نمیخوام کل حجم رو دوباره اکسپورت بگیرم دوباره بیام اونجا ری ایمپورتش بکنم، میخوام فقط این، الان فقط اینو من تغییر دادم، میخوام فقط این برای من درست بشه. چیکار میکنیم؟ اینو کلیک میکنیم روش، میایم اینجا اکسپورت رو میزنیم و اکسپورت دیتا اسمیت انتخاب و اینجا یه اسم بهش دوباره میدیم، مثلا میزنیم چی؟ این میزنیم M02. خب سیو میزنیم، اینجا بچه‌ها میزنیم روی سلکشن و اوکی. فقط تفاوتش این بود، اونو میزنیم رو سلکشن، دوباره میایم اینجا منتظرمونیم اینه خودش اوتو سیوش کنه، بعضی ما آنریل اوتو سیو هم میگیره. حالا میایم اینجا، نکنید الان فقط میخوام اینو تغییر بدیم دیگه، نکنید الان سطحش صافه، میایم روش کلیک میکنیم، این گزینه رو میزنیم ذره بینو، اینجا اینو پیدا میکنه و اینو میزنیم، ری ایمپورت نمیزنیم، میزنیم چی؟ ری ایمپورت در واقع نیو فایل، میایم اینجا اینو انتخاب میکنیم و M02 نکنید الان میاد بالا، دیدید اینو جایگزین این کرد.
خیلی راحت برای ما اومدش و هیچ مشکلی هم نداره. حالا داخلش حالا ضخامت هم میتونه بگیره و خیلی راحت اینجا برای ما نشون داده شد. حالا یه نکته آخرم بگم. ببین بچه‌ها، شما با FBX هم اگه یه موقعی این پلاگین کار نکرد و نتونستیم ازش استفاده بکنیم، حالا به هر دلایلی، من که حالا من تا الان کار کردم هیچ مشکلی نداشته، شما اینجا راحت میتونید بیاید FBX بزنید. خب مثلا اینو میذاریم SF1 و سیو کنیم. حالا با گزینه دیگه چی کار نداریم، اینو میزنیم که برای ما FBX خروجی بگیره. الان با دیتا اسمیت خروجی نمیگیره، یه سری ارورا میده بهمون. حالا این FBX رو چجوری وارد بکنیم؟ از اینجا که نمیشه، دیتا اسمیت فقط دیتا اسمیت. الان اینجا رو من بیام FBX اینجا نیستش. اینجا یه گزینه ایمپورت داریم، هم اینجا داریم هم اینجا میتونیم در واقع ایمپورت کنیم. ما اینجا میتونیم هستش، ولی خب معمولا من از اینجا ایمپورت میکنم و ایمپورت اینو روش کلیک میکنیم و حالا اینجا یه سری گزینه‌ها برای ما میاره. حالا اینجا میتونیم حالا استاتیک مشه و حالا این گزینه مش که حالا اینجا داریم حالا نمیزنیم. ننایت هم میگیم ننایت نشه. این گزینه بذارید تیکش کنید، هر چی هست بذارید همینجوری باشه. ایمپورت میکنیم یا ایمپورت آل. معمولا ایمپورت آل بزنید دیگه همه چی میاره دیگه. نگاه در حجم ما وارد نرم افزار میشه. ببینیم چجوری مثلا وارد میشه. ببینیم بچه‌ها الان حجم ما نیست اینجا. این مثل دیتا اسم اینجوری نیاورد بذاره روی نقطه مختصات مثلا 0 حجم. برای ما ورده اینجا. یعنی حالا اینجایی که الان هستش تو کانتنت، حالا براش پوشه درست نکردیم، همینجوری آوردیم. شما باید کل اینا رو بگیرید. خب کل اینا هر چی هست شیفت رو نگه می‌داریم، اینجا می کلیک می‌کنیم. اینم با کنترل اینم دیسلکتش می‌کنیم و اینو بعد همشون رو با هم دیگه بگیرید، اینجوری بیارید داخل کار. امیدوارم حالا بیاد. بیام اینجا میگم اینم باید دیسلکت بشه. بچه‌ها یه سری اصلا یه سری حجم‌ها اینجا میاد. بذارید من یه دونه پوشه جدید درست بکنم تو 3D. نیو فولدر مثلا اینو میذارم SF1. میام اینجا اینو ایمپورت میکنم، دوباره همین توی این پوشه میذارم ببینم یه موقع چیز اشتباهی سلکت نکنم. معمولا بچه‌ها اینجوری پوشه بندی بکنید که یه موقع به مشکل نخوره کارتون و کارتون بی‌نظم نشه. همه چی پوشه بندی خیلی خوشگل و تمیز انجام بدید. نکنید الان همه اینا اومد. این روی این کلیک میکنم، شیفت رو نگه می‌دارم روی این آخری و اینو میارم داخل این. بکنم تا اینجا باید بیارم، ببخشید. روی این کلیک میکنم رو اینجا. نکنید حجم ما میاد. خب ولی ببینید چه مشکلات عجیبی داره. مثلا متریال رو نخونده، یه سری نشت نور داره بعضی جاها. میبینید میتونید استفاده بکنید، اصلا من نمیگم حالا از این روش استفاده نکنید. بعضی جاها آدم مجبور میشه که استفاده بکنه از این خروجی، ولی من پیشنهاد نمیکنم. همین دیتا اسمی ببینید چه خفن آورده. مثلا این فوق العاده است، با کل متریال و تکسچر و همه چی ما داده. و همین دیگه، چیز دیگه این نمیمونه. حالا من چیزایی که لازم بود بهتون گفتم، حتما رعایت بکنید تو کاراتون و استفاده بکنید. حالا حجم خودتون رو وارد بکنید، ببینید چه مشکلاتی داره. مشکل مثلا اگه ضخامت داره بهش یه شل کوچیک بدید، نمیدونم کفش مشکل داره، اینا رو همه رو درست بکنید که ان شاءالله تا جلسات بعد دیگه وارد بحث نورپردازی و همه چی دیگه متریال و اینا میشیم که پیش بریم. این چند جلسه‌ای که هستش من سعی می‌کنم ایمپورت از کل نرم افزارهای مدل سازی بهتون بگم که دیگه مشکلی نداشته باشید. مرسی از همتون، مرسی که تا آخر آموزش نگاه کردید. لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره و همین. فعلا خدا نگهدار. I'm